حي على كربلاء قد قامت الأربعين. حي على كربلاء قد قامت الأربعين. تحركوا بسم الله مقصدنا فلسطين. تحركوا بسم الله مقصدنا فلسطین. دستم رو قلبم میذارم، یعنی تو رو تو قلبم دارم. سلام جابرانه یعنی باز میخوام قدم برا تو بردارم. سلام میکنیم تو لشگر مهدی ثبت نام میکنیم. مثل عبدالله قیام میکنیم. کار اسرائیل و امسال تمام میکنیم. به بیت المقدس سلام میکنیم. ما هم مثل امام حسین اومدیم یاری کنیم مظلوم عالمو. رسانه غزه بشیم خودمون، صدا کنیم تموم عالمو. ما آماده ایم لشگر آخر الزمان فرمانده ایم. ما یعنی همین طوفان الاربعین. آی دنیا ما هممون طوفان زاده ایم. ما زیر این خیمه یه خانواده ایم. حی علی کربلاء قد قامت الأربعین. حی علی کربلاء قد قامت الأربعین. تحركوا بسم الله مقصدنا فلسطین. تحركوا بسم الله مقصدنا فلسطین. ای دنیا کربلا رو ببین، طوفان الاحرار رو ببین. نظم امام حسینیا رو ببین، نظم جدید دنیا رو ببین. ای دنیا بشین با دقت ببین، باز لشگر اربعین راه افتاده به سوی طریق الاقصی. این رزمایشه تازه نمایشه، پایان شمارشه، زوال اسرائیل نزدیک تو دنیا. ما آماده ایم لشگر آخر الزمان فرمانده ایم. ما یعنی همین طوفان الاربعین. آی دنیا ما هممون طوفان زاده ایم. ما زیر این خیمه یه خانواده ایم. حی علی کربلاء قد قامت الأربعین. حی علی کربلاء قد قامت الأربعین. تحركوا بسم الله مقصدنا فلسطین. تحركوا بسم الله مقصدنا فلسطین. نزدیکه روزی که با بچه های غزه هم صداشیم، پیاده تو جاده با هم دیگه راهی کربلاشیم. با هم دیگه راهی کربلاشیم. روکت میزنیم تو مسیر کربلا، با بچه های غزه گریه میکنیم. واسه 6 ماه همه با مادرای غزه طوفان میکنیم. توی دنیا بسم رب شهدای غزه. ما آماده ایم لشگر آخر الزمان فرمانده ایم. ما یعنی همین طوفان الاربعین. آی دنیا ما هممون طوفان زاده ایم. ما زیر این خیمه یه خانواده ایم.